مسئله 1.35. توی این مسئله یک لوله هست که به صورت مارپیچ جوش داده شده. میگه که اگر که این لوله تحت نیروی P با مقدار مشخص 300 کیلونیوتن قرار بگیره، به شرطی که قطر این لوله 400 میلیمتر باشه و ضخامتش هم 10 میلیمتر باشه، بیایید و تنش‌های عمودی و برشی یا مماسی رو روی در اصل جوش به دست بیارید. خب برای این منظور من میام این لوله رو از روبرو اگر بهش نگاه بکنید، خط جوش رو من بکشم. ما لوله‌ای داریم که روش روی یه خط جوش کج روش قرار داره و اینجا نیروی P داره وارد میشه. اون نیروی P تجزیه میشه به مؤلفه‌های افقی و عمودی که مؤلفه عمود بر مساحتش میشه. اگر این زاویه 20 درجه باشه، این زاویه هم 20 درجه هست و مؤلفه عمودیش میشه P کوسینوس 20 درجه و مؤلفه افقیش میشه P سینوس 20 درجه. مؤلفه افقی باعث برش میشه و مؤلفه عمودی تنش عمودی رو ایجاد میکنه. خب خود این مساحت رو هم اگر بخوایم به دست بیاریم، اگر مساحت استوانه رو A0 در نظر بگیریم، مساحتی که داره تنش ها روش اعمال میشه A0 تقسیم بر کوسینوس 20. خب حالا میتونیم تنش ها رو برای هم برشی هم عمودی روی درز جوش به اصطلاح محاسبه کنیم. قطر استوانه رو به ما داده 400 میلیمتر، پس دی اوت هست 400 میلیمتر و دی این یا قطر داخلی میشه 2 تا ضخامت ازش کم کنیم، یعنی میشه 380 میلیمتر. پس قطر خارجی و قطر داخلی رو هم به دست آوردیم دیگه. 2 تا ضخامت از قطر خارجی که کم بکنیم، قطر داخلی به دست میاد. خب می نویسم برای تنش‌های عمودی سیگما برابر با نیرو چقدر بوده؟ P کوسینوس 20 درجه. خب P هم مقدارش هست 300 کیلونیوتن، پس می نویسم 300 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در کوسینوس 20 درجه. این میشه نیرو تقسیم بر مساحت میشه A0، مساحت کل استوانه. مساحت کل استوانه شعاع داخل و شعاع خارج بره. من باید مساحت این قسمت رو حساب کنم، میشه مساحت قسمت بیرونی منهای مساحت قسمت درونی. پس می نویسم P. مساحت رو هم از رابطه PD2 چهارم استفاده میکنم. وقتی PD2 چهارم استفاده کنیم، چهاره که توی مخرج میاد میره داخل صورت قرار میگیره دیگه. پس می نویسم P ضرب در خب شعاع قطر خارج 400 میلیمتر منهای قطر داخل 380 میلیمتر 10 به توان منهای 6 اضافه میکنم برای اینکه تبدیل بشه به متر مربع. 4 رو گفتیم میاد داخل صورت قرار میگیره. خب مخرج کوسینوس 20 درجه هم داره که اون هم میاد تو صورت قرار میگیره، پس میشه کوسینوس 20 درجه به توان 2. اینجا یه توان 2 لازم داریم. خب اینجوری میتونیم تنش عمودی رو حساب کنیم مقدارش رو. خب حساب کنم مقدارش رو، میشه 300 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در کوسینوس 20 درجه به توان 2 ضرب در 4 تقسیم بر 3 و 14 تقسیم بر پرانتز باز 400 به توان 2 منهای باز 380 به توان 2. 1 10 به توان منهای 6 هم داره، میشه 21 و 6 دهم مگا پاسکال. 21 و 6 دهم مگا پاسکال. این میشه تنش عمودی. خب حالا بریم سراغ تنش برشی. برای تنش برشی میذارم تau برابر با نیرو بر سطح مقطع مجدد. نیرو چقدر هست؟ نیروی تنش برشی هست P سینوس 20 درجه. پس میذارم 300 ضرب در 10 به توان 3 سینوس 20 درجه. خب تقسیم بر مساحت هم که بوده A0 تقسیم بر کوسینوس 20 درجه. خب کوسینوس 20 درجه شو بیام که مطلب بیارم توی صورت. A0 رو میخوام بنویسم، P ضرب در
400 به توان 2 منهای 380 به توان 2 10 به توان منهای 6 رو برای تبدیل به متر مربع میذارم. یه 4 هم خواهد داشت به خاطر اینکه مساحت رو به این شکل گذاشتم. خب میتونم اینجوری تنش برشی رو هم حساب کنم. میشه 300 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در سینوس 20 درجه ضرب در کوسینوس 20 درجه ضرب در 4. یک مطلب دیگه حساب کنم. 300 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در سینوس 20 درجه ضرب در کوسینوس 20 درجه ضرب در 4 تقسیم بر 3 و 14 و تقسیم بر 400 به توان 2 منهای 380 به توان 2 ضرب در 10 به توان منهای 6 هم داره که تبدیل بشه به پاسکال. مقدار این عدد میشه 7.87 مگا پاسکال. این هم تنش در جهت خط جوش. تنش در جهت خط جوش هم میشه 7.87 مگا پاسکال.